سلام، به چهارمین قسمت از برنامه هفتگی آپوزیت خوش اومدید. من افشین هستم و پس از قطع همکاریم با صدای آمریکا تصمیم به ساخت این برنامه گرفتم. هدف از تهیه این برنامه قبل از هر چیز دیگه چیه؟ اطلاع رسانی. از تلویزیون اندیشه هم بابت پخش این برنامه تشکر میکنم. خب، خیلی سریع میریم سراغ رویدادهای هفته گذشته. آپوزیت به مهمترین اون رویدادها میپردازه. سخنرانی دکتر محمود احمدی نژاد در همایش تجلیل از خادم بی ادعا، مصاحبه تلویزیونی آیت الله لاریجانی رئیس قوه قضاییه به مناسبت هفته قوه قضاییه و آخرین سخنرانی رهبر معظم انقلاب حضرت آقا. در این هفته برای تنوع هم که شده از آخر به اول میایم، یعنی با تحلیل‌های آبکی رفتار نانجیبانه می‌کردند. آقا در این سخنرانی که به مناسبت هفته قوه قضاییه بود از تمامی قضات درجه یک دعوت کرده بودن که براشون صحبت کنن و ابتدا راجع به خود این قوه یه خورده صحبت کردن. سلامت قوه، دوم کارآمدی قوه. رئیس محترم قوه، این قوه برای این قوه مسئولان محترم قوه است، به این که قوه را بعد دوباره خیلی اتفاقی به مسئله انتخابات رسیدن و چند نکته رو به مردم یادآور شدن. چند نکته اساسی تو این انتخابات بود، البته نکات فراوانی است، من 2-3 نکته رو عرض میکنم. اپوزیت هم توی اون 2-3 تا نکته دیگه پیدا کرد که اینجا با شما به اشتراک گذاشته میشه. اول اینکه ایشون برای اینکه ثابت کنن که حضور مردم در پای صندوق‌های رای پرشمار بود، به این نکته جالبی اشاره کردن. همون روزی که انتخابات بود، در همون اوان انتخابات رسانه‌های دشمن گفتن که اجتماع مردم زیاد است، پرشور است. این خیلی باحاله که آقا اینقدر به رسانه‌های فارسی زبان خارج از کشور توجه دارن. یعنی همین که رأیشون انداختن تو صندوق، سری دویدن رفتن پای ماهواره. یعنی همونطور که توییتر و فیسبوک برای آحاد ملت بده و معصیت داره و فیلتره و برای ایشون خوبه، ماهواره هم برای ایشون موردی نداره. در ضمن اگه پیغامی چیزی برای آقا داشتین، کافیه خودتون رو به یکی از این شبکه‌ها برسونین. حتما به گوش ایشون میرسه، اصلا خودشون نگاه میکنن. حالا شما بگین معنای این حضور مردم پای صندوق‌ها چی بود؟ معنای حضور مردم این بود که به سرنوشت کشور علاقه‌مندن، به نظام جمهوری اسلامی که این انتخابات جزو ارکان و متون آن است علاقه‌مندن. نشان دهنده این است که حتی کسانی که طرفدار نظام هم نیستند به نظام اعتماد دارن. بله، این که انسان سعی کنه با آوردن دلیل و برهان یه چیزی رو ثابت کنه و هی بگه که این نشان دهنده آن است و آن نشان دهنده این است، خودش نشان دهنده اینه که یا اون چیز درست نیست یا حداقل مردم همه بهش شک دارن. یعنی که وقتی انسان مجبوره که از هر چیزی نتیجه گیری کنه که مردم به نظام علاقه‌مندن، یعنی که مردم زیاد به نظام علاقه‌مند نیستن. نکته بعدی، انتخابات ریاست جمهوری در بسیاری از کشورها با درگیری و مخاصمه و دعوا و کتککاری و احیانا خونریزی انجام میگیره. بله، مثل 4 سال پیش کشور خودمون. بارها و به تکرار از حوادث سال 88 شکایت کردیم، گله کردیم. 1 نفر، 2 نفر، 4 نفر آدم بیان کام مردم رو تلخ کنن، در حالی که راه وجود داره برای قانونگرایی. کام مردم تلخ شد. بله، واقعا سال 88 1 نفر، 2 نفر، 4 نفر اومدن کام مردم رو تلخ کردن. من فکر میکنم که قربانیان سال 88 هم کاملا با شما موافقن. اختلاف نظر فقط سر اینی که اون 4 نفر کیا بودن؟ اینا بودن یا اینا بودن؟ اینی که ما این همه تأکید کردیم بر اینکه قانون را رعایت بکنید، این نتیجهشه. وقتی قانون رعایت شد، دهن مردم شیرین میشه. بله، واقعا اگر همون 4 سال پیش هم رأی مردم رو درست میشمردین و قانون رو رعایت میکردین، همون 4 سال پیش کام مردم شیرین میشه. ولی از همه اینا گذشته، این چه وضع اداره امور کشوره؟ اداره امور کشور برادران و خواهران کار سختی است. از دور می شود نشست، ایرادگیری کرد. مکرر ما مثال زدیم، 1 نفر کنار استخر بنشینه، اون کسی رو که از طبقه چندم این سکو داره شیرجه میزنه مثلا توی آب، آدم میتوانه بشینه اینجا ایراد بگیره.
این خلاقیت ذهنی ایشونه که همه رو شیفته خودش کرده. البته ایشون فعلا از کشتیبانی به شیرجه‌زنی تنزل پیدا کردن، اما بررسی این که چجوری میشه اداره کشور رو به شیرجه زدن تو آب، اونم از طبقه چندم، تشبیه کرد، خودش مستلزم یک برنامه کامل تلویزیونیه. ایراد گرفتن آسانه، اما اگر قرار باشه خود ما بریم اون بالا بخوایم شیرجه بزنیم، ببینیم جرئت نمی‌کنیم. شاید ما نتونیم شیرجه بزنیم، ولی شمایی که 30 و چند ساله داری شیرجه میزنی، چرا هی کشور رو با شکم میزنی تو آب؟ مثل همین قضیه هسته‌ای. در قضیه هسته‌ای جبهه مخالف ما که عمدتاً منحصر در چند کشور معدوده، اسم خودشون رو میگذارن جامعه جهانی، اگر لجبازی اونها نبود موضوع هسته‌ای به راحتی حل میشد. بله اونا لجبازی میکنن، هی میان با ماهواره‌هاشون یه جایی عکس میگیرن، میگن شما دارین اینجا مخفیانه اورانیوم غنی میکنین. بابا جان، فردو یه سایت نزدیک قم توش سوهان غنی میکنن. اون پارچینم سریال پاورچین اونجا فیلم برداری میکردن. حل مسئله هسته‌ای جمهوری اسلامی از جمله کارهای سهل و آسان و روان است به حسب طبیعت خود. خیلی سهل و آسان، 10 ساله داریم میریم و میاییم، کشورم این همه متحمل هزینه میکنیم تا این مسئله حل بشه. اما وقتی طرف مقابل مایل نیست این قضیه حل بشه، خب بله همینجور میشه که ملاحظه میکنید. خب بشه، مشکل اوناست، مشکل ما که نیست. اونا مایل نیستن مشکل حل بشه. به ما چه؟ مرغم تو کشور اونا میشه کیلویی 5000 تومان. به ما چه؟ دلارم تو کشور اونا 3 برابر میشه. به ما چه؟ تورم هم تو کشور اونا از مرز 35% رد میشه. به ما چه؟ هر وقت خسته شدن خودشون میان مذاکره میکنن سر مسئله هسته‌ای ما. از نظر ما این مسئله راه حل سهل و آسانی داره. همونطور که میدونید یا نمیدونید، هفته گذشته هفته چی بود؟ قوه قضاییه. به همین مناسبت آیت الله آملی لاریجانی مصاحبه‌ای داشتن با دکتر حسن عابدینی. لغلغه زبان‌هاشو محضر همجنسگرایی حضرت آیت الله، یه بحثی که وجود داره، یه پرسشی که برای من مطرح شده با من کسی که بیشتر تو حوزه سیاسی کار میکنم. این آقای دکتر حسن عابدینی هم پدیده برای خودش در صدا و سیما. مثلا تو همین مصاحبه تلویزیونی انقدر این آقای حضرت آیت الله رو به چالش کشید، انقدر به چالش کشید و سوالای از پیش هماهنگ نشده ازشون پرسید که اصلا دست و پا خودشو گم کرده، نمیدونست چجوری جواب بده. به نفع جامعه عرض میکنم همونطور که شما فرمودید وقتگیر. بله همونطور که فرمودید یک کار خواستن نیست. بله من فکر میکنم همینطوره، اتفاق نیفته. بله همونطور که میفرمایید. من چی کار میخواد بکنه؟ خب بله همونطور که میفرمایید. من اصلا قرار شده از طرف کنگره حمایت از خبرنگاران پاچه‌خوار برای ایشون یک جایزه مخصوص بفرستن. از اینا که بگذریم میرسیم به اظهارات جالب آیت الله آملی لاریجانی در ارتباط با قوه قضاییه. من فکر میکنم کارنامه قوه قضاییه در برخورد با مفاسد کلان اقتصادی واقعا کارنامه بسیار مقبولی است. بسیار. مثلا آقای دکتر رحیمی و آقای دکتر خاوری که در پرونده های بیمه ایران و 3000 میلیارد نقش کلیدی داشتن و پول بیت المال رو همچین دولوپی کشیدن بالا و الان دارن راست میچرخن. البته حالا خوبه برای اونها یه دادگاهایی برگزار شد که البته معلوم نشد بالاخره کی توش مجرمه، این پولا کجاست، کجا مونده، چیزیش برمیگرده، نمیگرده. حالا بمانن. ولی یه سری پرونده ها هست که اصلا دادگاهی هم براش برگزار نمیشه. مثل پرونده راندخاری همین برادر حضرت آیت الله که تو مجلس اونجوری شد، یا پرونده اون یکی برادرشون که تو ورامین زمینخواری میکنن، همون مدافع حقوق بشر. آیا ما میتونیم اون مدل حقوق بشری که در غرب هست این رو تأمین بدیم در جمهوری اسلامی، یا اصلا امکان این موضوع نیست؟ ببینید در همین انتخابات اخیر در جمهوری اسلامی واقعا نشان داده شد کشور حافظ آراء مردم بود، که البته در انتخابات قبلی هم نشان داده شد که حافظ آراء مردم نیست.
ولی حالا این چه ربطی داره به حقوق بشر؟ ما میگیم مگر کسانی که مورد اذیت و آزار جنسی قرار میگیرن، کسانی که مورد شکست شدن حریم خانوادگی میشن، کسانی که نانآور خانواده‌اش از دست میده، اینا مگر انسان نیستن، حقوق ندارن؟ آها، یعنی منظورتون اینه که وقتی قوه قضاییه حکم اعدام برای قصاص صادر میکنه داره از حق یک انسان دیگه ای دفاع میکنه، که البته این خودش جای بحث داره، ولی کشورهای غربی به این ایراد نمیگیرن. سازمان‌های جهانی حقوق بشر از شما میپرسن که چرا برای بچه‌های زیر 18 سال حکم اعدام صادر میکنید؟ چرا سنگسار میکنین؟ چرا دست قطع میکنین؟ چرا شلاق میزنین؟ تصور شما از حقوق بشر چیه؟ بسته به اینکه نگاه ما به انسان و نگاه ما به عالم چی باشه، تصورات ما از حقوق بشر فرق میکنه. تصوراتتون فرق میکنه. خب مبنای این تصورات چیه؟ یه انسان مادی فرض کنید که با مسیر تکاملی هم بالا آمده و در یه برهه‌ای یه بدنی داره مثل بقیه حیوانات، البته با یک سطح آگاهی بالاتری، و این هم از بین میره، تمام میشه. چنین وجودی واقعا کرامت ذاتی داره؟ یا اون انسانی که اسلام تصویر میکنه و خلیفت الله میدونه او را؟ بله، خب خلیفت الله کرامتش خیلی بالاتره. ولی حالا یه سری با هم به خیابونای ایران بزنیم ببینیم که شما با این خلیفت الله چیکار کردین؟ چجوری این کرامت انسانی رو حفظ کردین؟ بله، واقعا اینجوری کرامت انسانی خلیفت الله داره حفظ میشه. از برخورد با متخلفین تا مردم عادی تو کوچه و بازار تا حتی فعالین مدنی. خب این از خلیفت الله و کرامتش. حالا این قانونی که شما میفرمایین در مورد همه یکسان اجرا میشه؟ رهبری چی فرمودن در این زمینه؟ یه جمله ایشون مکرر فرمودن که باید قوه قضاییه مأمنی باشه که یک اگر کسی ظلم بهش شد بگه من به این دستگاه مراجعه میکنم و حقم رو میستانم. واقعا چقدر این حقا ستانده شده، باورتون نمیشه؟ برین از مادر ندا بپرسین، از مادر سهراب بپرسین، از مادر ستار بهشتی بپرسین، از خانواده قربانیانی که هریزک بپرسین، از خانواده کیانوش و آسا بپرسین. خیلی هستن. واقعا در هیچ کجای دنیا هیچ نظامی رو شما پیدا نمی‌کنین که مسئولینش اینقدر به حرفاشون پایبند بشن. میدونید چرا؟ نمیدونید؟ برای اینکه این نظام مقدسه و خود این هم به نظرم یه نعمتی است در جمهوری اسلامی و در قانون اساسی که گفتن همه در مقابل قانون یکسانن. در اینجا نوبت میرسه به دکتر محمود احمدی نژاد که این روزا مغضوب همه قرار گرفتن و همه مشکلات و بدبختی‌های کشور افتاده گردن ایشون. حالا اینکه خودش چقدر مقصر بوده بماند. به هر حال ایشون در یک همایش مندرآوردی دیگه به اسم تجلیل از خادم بی‌ادعای ملت در برابر عکس بزرگی از خودشون حضور پیدا کردند و به ایراد سخنرانی پرداختند که طبق معمول یک سال نیم گذشته در صدا و سیما هیچ انعکاسی نداشت و ایشون بسنده کردن به انتشارش در وبسایت president.ir. ایشون همون ابتدا به اهانت کنندگان به دولتشون و شخص خود ایشون گفتن تاریخ ایران نداشتیم که به یک مجموعه انقدر تهمت و توهین و اهانت و یک کلمه ما میگیم بابا ما این سینمون رو برای همه چی آماده کردیم، برای هر نوع سرنیزه‌ای آماده کردیم. اوه پس قرار سرنیزم بیاد؟ ما امیدواریم که شما سینتون آماده باشه. اما بحث برانگیزترین قسمت سخنرانی ایشون این بود. رئیس رژیم صهیونیستی یه صحبتی داره. خب اینا از ما دلخورن دیگه. گفته بود که ما باید کاری کنیم که اسم احمدی نژاد به ننگ تبدیل شه. باید کاری کنیم که تو ایران دیگه کسی حاضر نباشه کنار احمدی نژاد وایسه باشی عکس بندازه یا جرأت نکنه ازش حمایت بکند. پس این همه توهین و ارعاب و حکم و احضاریه کار اسرائیلیاست؟ بابا عجب آدمایی این اسرائیلیا. ما فکر نمی‌کردیم اینقدر قوی باشن. پس وزارت اطلاعات و سربازان گمنام امام زمان کجان؟ همینجوری اسرائیلیا راه میافتن میان تو مملکت و رئیس جمهور مردمی کشور رو منزوی میکنن، اونم تو نظام مقدس. شاید هم این برادران لاریجانی ارتباطی با اسرائیلیا دارن. خب دیگه کی میخواد به شما ضربه بزنه؟ شهریور گذشته خب قبل از اینکه ما بریم به سازمان ملل
معاون رئیس جمهور همون کشوری که سازمان ملل در اونجا در اسارت است، یعنی آمریکا، او صحبت میکنه با اون لجنه صهیونیستی که میشناسید، اسمش هم میدونید. در اونجا برای اینکه به اونا یک دلگرمی بده، یک آرامشی بده، میگه من به شما اطمینان میدهم که احمدی نژاد نابود خواهد شد. بابا دکتر خیلی کارت درسته. یعنی از استراتژی دشمنسازی که اختراع خود مقام معظم رهبری بود و همیشه همه بیورزگی‌ها و خبط‌های نظام مقدس رو مینداخت کردن دشمن، داری استفاده میکنی بر علیه خود نظام. یعنی اگر کسی اومد از طرف نظام خواست به شما گیر بده یا بازخواست بکنه، از طرف دشمن اومده، مشخصا از طرف آمریکایی‌ها و اسرائیلیا. احسنت به این نبوغ. رسیدیم به آخر برنامه. قبل از خداحافظی میخواستم یادی بکنم از افشین اوسانلو و تسلیت بگم به دوست خوبم آقای منصور اوسانلو و خانواده محترمشون. از دست رفتن افشین اوسانلوها یک تراژدی برای جامعه ایرانه. کسانی که برای احقاق حقوق مردم بدون هیچ ادعایی در برابر ظلم و استبداد میستن، سر از زندانها در میارن و در بدترین شرایط عمر خودشون رو میگذرونن. از همه بدتر بی‌تفاوتی اکثریت جامعه نسبت به این موضوع. ملتی که برای صعود تیم ملی فوتبالش به جام جهانی میتونه اینجوری واکنش نشون بده و متحد و پرتعداد بیاد تو خیابونا، چطور میتونه در برابر رنجی که به فعالین اجتماعی میره ساکت بشینه؟ اگر ورزشکاران ملی برای ما افتخار آفرینی میکنن، افرادی هم هستن که برای احقاق حقوق من و شما خانواده‌شون رو رها میکنن و زندگیشون رو در بدترین شرایط تو زندان‌ها میگذرونن. امیدوارم یه روزی برسه که اکثریت جامعه ما هم مثل تمام جوامع پیشرفته و آزادیخواه در برابر مرگ مشکوک یک فعال اجتماعی توی زندان بی‌تفاوت نباشه. ایستادن در برابر زور و استبداد، اونم با دست خالی، کار آسونی نیست. آورده یه فعال اجتماعی برای یک جامعه اگر بیشتر از یک مدال المپیک نباشه کمتر نیست.